زمانی عبور از کنار این دیوارهای بلند برای مردم در شهر کابل پایتخت افغانستان همراه با دلهره و اضطراب بود. سفارت و نیروهای آمریکایی در پشت این دیوارهای بلند قرار داشت و از هوا و زمین بر خیابانهای اطراف مسلط بودند. تسلط آمریکایی‌ها تا جایی بود که با گذاشتن دیوارهای بلند مستحکم برای امنیت خود یکی از معروفترین و شلوغ‌ترین خیابان‌های کابل را از هر طرف برای 20 سال مسدود کرده بودند. 3 سال قبل در افغانستان همزمان با خروج آمریکا از این کشور پس از 2 دهه جنگ و اشغال شعارهایی علیه آمریکا بر روی این دیوارها نوشته شد و اکنون روزها کارگران افغان با تجهیزات سبک و سنگین مشغولند تا این دیوار بتونی را تخریب کنند. هر شهروند کابل که امروز از این نقطه می‌گذرد احساس خاصی دارد. به نظرم خیلی یک صحنه دشوارانگیز بر امریکاست، به خاطر از اینکه ما خیلی وقت از این مرور میشدم، خودم ندیده بودم، به خاطر که اینجا مسدود بوده. حالا خیلی راحتی میتونی ببینی و این یک حس استقلالیت است. یکی از پزشکان بیمارستان وزیر اکبرخان هم سالها برای رسیدن به محل کارش از همین محدوده عبور میکرده است. به نظرت آمریکا این صحنه رو ببینه که دیوارش سفارتش دارن تخریب میکنن چه احساسی بهش دست میده؟ خب طبعا احساس شکست، احساس خفت، احساس ذلت. یک روز کس نزدیک از دیوار شده الان میترسه، یک روز دیوار چپه میشه، دارن خراب میکنن. بله. برای 2 دهه آمریکایی‌ها برای تأمین امنیت خودشان با گذاشتن دیوارهای بتونی و مسدود کردن خیابانها مانع توسعه شهری و رفع مشکل تردد مردم شهر کابل، شلوغ‌ترین شهر افغانستان شده بودند. امو راه که پیش امریکا اینجا بود، امو راه را بند کرده بود، زیاد مشکل به افغانا جور کرده بود. کلش بسته بود و مردم نمیتونست به وقت یک جای برسه، خود برسانه، یا وظیفه یا کار. آنچه که با آمریکایی‌ها در افغانستان انجام شد هیچ وقت از ذهن تاریخ فراموش نخواهد شد. بهنام یزدانی، خبرگزاری صدا و سیما، کابل، مقابل برج نگهبانی سابق سفارت آمریکا.